این که شما فرمودید بله دیگه زودتر از کهنسالی هم درد مفاصل داریم، بله به لحاظ اینکه خوراک سردی ها فراگیر شده و از بارداری سردی خوری هست. تا ابتدای کودکی بچه که به محضی که غذا خور شد یه لقمه غذا میخوره، یه جرعه نوشابه ها بهترین ابزارن برای سستی مفاصل، بهترین ابزار برای سستی مفاصل. من یه روزی پای مرغ گذاشتم توی استکان و کوکاکولا ریختم محلش، دیدم فوری نرم شده. شما یه قطعه استخوان رو به این کار بکنید ببینید با سرعت نرم شده. به خاطر شکر زیادی هستش که نه، به نوشابه ها خاطر دارن شکرش یه نوع سردی توی مزاجش وجود داره. اتفاقا شکرش همین به اندازه همین شکرش که خورده گرمی داره، گازش و این نوشابه ها، نوشیدنی ها و نوشیدنی های سرد همه و آب سرد، آب بین غذا و استفاده بی‌رویه از آب به عنوان استخر و اینها موجب سردی زودرس و سستی و درد مفاصل میشه.